یکی از معروفترین خیابون‌های اصفهان است که قشنگترین خیابونی که هست توی اصفهان خیابون چهارباغ خواجو. درختایی که اصلا توی این خیابون به این خیابون سرسبزی خوبی داده. خونه‌های مدرن شروع میشه تا سنگ فرش ها و درختایی که حالا توی این خیابون هست و ساختمونایی که توی این خیابون هستن حالت مدرن و کلاسیک دارن. محله قدیمی اصفهان هم هست، اون شهدای خواجو و این سمت خیابون هم میشه خیابون خواجو که گفتم. این خیابون از حالت کلاسیک و مدرن داره استفاده میشه. ساختمان‌های کلاسیک و مدرن رو اینجا میتونید مشاهده کنید. میخوره به خیابون منوچهری، اون سمتش هم میخوره به شهدای خواجو. و سلام و درود و بیکران. امروز اومدیم اول خیابون چهارباغ خواجو تقدیم به نگاه زیبایتون. یکی از معروفترین خیابون‌های اصفهان است که قدمت چند ساله داره. این محله قشنگترین خیابونی که هست توی اصفهان خیابون چهارباغ خواجو. مردم میان و استفاده میکنن. یکی از قدیمی ترین خیابونایی که توی اصفهان خیابون چهارباغ خواجو با ساختمان‌های مدرن و نماهای قدیمی، ساختمان‌های شیک و مدرن. و درختایی که اصلا تو این خیابون به این خیابون سرسبزی خوبی داده. یکی از خوشگل‌ترین خیابون‌های اصفهان خیابون چهارباغ خواجوه که میتونید اینو نگاه کنید و تماشا کنید. خونه‌های مدرن شروع میشه تا سنگ فرش ها و درختایی که حالا توی این خیابون هست و نیمکتایی که حالا هست و مردم میان واسه استراحت و یه جور خیابون تاریخی هم محسوب میشه با بناهای تاریخی و متن تاریخی. یکی از زیباترین خیابون‌های اصفهان هم محسوب میشه با نمای مدرن و کلاسیکی که داره. و درختایی که سرسبزی رو به این خیابون داده. یکی از این جلوتر تا انتهای خیابون رو بهتون نشون بدم. ساختمونایی که توی این خیابون هستن حالت مدرن و کلاسیک دارن و سازهای قدیمی که توی این خیابون هست و درختایی که حالا هستن و قدمتشون چند هزار سال است. اونا قشنگ میتونید مشاهده کنید. ما توی حدودا ساعت 2 داریم فیلم برداری میکنیم. یه خورده اینجا خلوته. ساعت 5 به بعد اینجا اصولا شلوغ‌تر میشه و مردم میان و استفاده میکنن. ولی توی این ساعت که الان داریم فیلم برداری میکنیم یه خورده خلوت. حالا بالاخره
محله قدیمی اصفهان هم هست. اون زل خیابون میشه شهدای خواجو و این سمت خیابون هم میشه خیابون خواجو. که گفتم این خیابون از حالت کلاسیک و مدرن داره استفاده میشه. ساختمان‌های کلاسیک و مدرن رو اینجا میتونید مشاهده کنید. که به صورت سنگ فرش هست. یکی از زیباترین خیابونای اصفهانه. اون سمتش میخوره به خیابون منوچهری، اون سمتش هم میخوره به شهدای خواجو و انتهاش هم میرسه به سمت چهارباغ.